سلام عرض میکنم خدمت همه شما دوستان گرامی به کانال گرافیک آکادمی شما را خوش آمدید میگم. بنده بازم اکتای هستم در خدمت شما به یک پروژه کوتاه قرار دارم. دوستان گرامی، عکس که ما شما امروز میخواهیم بسازیم یا ادیت کنیم اینمی عکس ماست که ما به اینجا با استفاده از چند تا فایل به اینجا قرار داره و از اینا ما استفاده میکنیم و به یک تصویر خیلی زیبا همچه تصویر میرسیم. حال کار خود شروع میکنیم. بیایید فایل های خود وارد فتوشاپ کنیم. به خاطر وارد کردن که به شما گفتم اوپن کلک میکنیم و چیزهایی که مورد نیاز ماست اینجا ما جمع آوری کرده هستم این را وارد میکنم. حالا خب دوستان عزیز، اینی عکسی که ما استفاده کردم بالا ترانسپرنسی قرار داده هستم و اینی اولین عکس ماست که ما باید به خاطر ساخت آن عکس استفاده کنیم. دومین عکس که ما شما استفاده میکنیم اینی عکس است. این را میگیرم کش میکنم بالای اینجا مندازم و این را پایین لیاری در قرار میتونم تا پشت سر از قرار بگیره و همچنان این را سلکت میکنم اندکی. خب کمی پایین تر میارم اینش رو عکس ما. خب میم این دوتا را با هم ادغام میکنیم. به خاطر ادغام کردن ما شما در کنار از یک ماسک ایجاد کنیم. بعد از که ماسک ایجاد کردیم و این را زوم میکنیم، در حال که آنقدر نیاز به برش انتخاب میکنیم آنقدر نیاز به چی هم نیست، ادغام کردن نیست و براش نرم انتخاب میکنیم. وقتی براش خود انتخاب کردیم میره کمی خود ترک میکنیم. تقریبا کار ما خوبتر شد. خب دیگه حالا میم کمی بر از تصحیح رنگ میتیم، یا این عکس ما با این رنگ مطابقت داشته باشه یا این عکس ما با این رنگ مطابقت داشته باشه. خب پس اینجا من به خاطر تصحیح رنگ اول یک تلیواز میتونم و این را ماسک میکنم. ماسک کردنی است که وقتی ما ماسک کنیم تنها سر همی عکس چی میکنه؟ تاثیر میکنه. حالا میم کمی با رنگا بازی میکنیم و تا بتانم به رنگ دلخواهی که مطابقت با این کمی داشته باشد چی کنیم؟ برسیم. تقریبا اوکی شد. حالا میم عکس بعدی ما انتخاب میکنیم. عکس بعدی ما اینی عکس ماست. ما ایره پیش از پیش ایره جدا کرده هستم از بک‌گراندش و اینی عکس ماست که ما پیش از پیش ایره جدا کرده هستم. دوباره میایم اینجا ایره قرار میتم و اندکی جای سبزی که اینجا مانده است ایره ما شما با انتخاب کردن ابزار پاک کن ایره چی میکنیم؟ ایره پاک میکنیم. همچنان در کنار از یک ماسک ایجاد میکنیم و میرم با انتخاب ابزار برش چی میکنیم؟ ایرم کم کم با عکس ما ادغام میکنیم یا ترکیب میکنیم.
تقریبا اوکی هست. حال میایم دوباره برای از این یک تصویر رنگ میتیم. به خاطر تصویر رنگ بعد adjustment لیولز انتخاب میکنیم و برای از این ماسک میکنیم که تنها تصویر سریع همه باشه. و میایم بزنیم مود از چی میکنیم تغییر میدیم به حالت saturation و برای از یک تا کرس میتیم و ایره ماسک میکنیم. برای از این کلپینگ ماسک میکنیم. عکس ما تقریبا اوکی هست. حال میایم عکس بعدی خدا برای از اضافه میکنیم و عکس ما عکس اینی عکس است که ما به صحنه خود اضافه میکنیم ایره و میایم به اینجا ایره اد میکنیم و همچنان در کنار از یک ماسک قرار میدیم و میایم آیسایست با علف چی میکنیم ایره ادغام میکنیم. این عکس ما چی شد؟ ادغام شد یا ترکیب شد در تصویر ما در صحنه ما. خب برای از یک تا یعنی رنگ از هم کنید با رنگ محیط ما چی میکنیم تغییر میتیم یک تا برش لیولز میتیم و برای از این ماسک میکنیم که ماسک کردیم چون صحنه ما تاریکتر است کمی عکس ما را با حالت تاریکتر قرار میدیم. حالت تاریکتر قرار میدیم باید تقریبا اوکی هست. حالا چیز بعدی که ما شما نیاز داریم به صحنه خود عدد کنیم. چیز بعدی که ما شما نیاز داریم یعنی عکس چی هسته نور ما هسته ایره کش میکنیم و بالای صحنه خود چی میکنیم ایره عدد میکنیم و حالت چه بالات اسکرین قرار میدیم. وقتی که حالت اسکرین قرار دادیم با شدن کنترل تی ایره بالات سلکت قرار میدیم و میخوایم سایز زیر چی کنیم بزرگتر کنیم. وقتی که بزرگتر کردیم در موقعی که ما میخوایم چی میکنیم برای قرار میدیم. مثلا ما میخوایم در موقعی را چی کنم قرار بدیم و دوباره ایره چی میکنیم اوکی میکنیم. وقتی اوکی کردیم چون رنگ آبیست میخوایم رنگ از زیر به رنگ طبیعی تر چی کنیم تبدیل کنیم. به خاطر تبدیل کردن از بخش ایمیج ادجاستمنت فوتو فیلتر را کلیک میکنیم و دنسیتی از زیر چی میکنیم بالا میبریم و
طبیعی‌تر به نظر رسید و اوکی کلیک میکنیم. خب دیگه چیزی برای افزودن نداریم. حال میخوایم از یک خود یک تا به شکل کامل ایجاد کنیم، به خاطر یعنی میخوایم از همهشان به شکل کلی یک تصویر به ما بده. به خاطر این تصویر من آلت کنترل شیفت ای را فشار میتیم و یک تصویر قسمی که میبینید اینجا به همون شکل به ما یک تصویر کلی میده. حال میریم برای کمی تصویر رنگ میتیم. کامرا رو میاییم بعد این کامرا رو باز کردیم، میایم اینجا کانترست رو کمی تغییر میتیم، همچنان بلک وایت و شادو رو کمی چی میکنیم منفی میکنیم، همچنان بلک از زیر کمی وقت نریم، همچنان تکسچر از زیر هم کمی چی میکنیم شارپتر میکنیم، شارپتر بنظر بسته، همچنان کلریتی از زیر هم کمی تغییر میتیم، همچنان داز از زیر هم تغییر میتیم کمی تارکتر به نظر برسد چون عکس ما شکل چیز تارکتر است. همچنان بریم به بخش پیشرفته پارامتریک کربز، حالا بریم به بخش اماونت و برای کمی اطراف تیرگی را اعمال میکنیم و بخش پرست های آمده من برای پرستی که مورد نظر ماست برای چی میکنیم اعمال میکنیم. مثلا و من سر از اینی را که این انتخاب میکنم جمله پرست های آمده و سر رو که کلیک میکنیم. خب حال چیز دیگه که ما برای سر از اعمال کنیم یک پلاگین دیگه از بنام نیک کالکشن، از بخش نیک کالکشن کالر افکس پرو 4 اعمال میکنیم. برای ما منتظر میشیم وارد کالر افکت شود. وارد کالر افکت شد و اینجا چند تا پرست ها ما داریم. of my enemy اسکایلایت فیلتر انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم. صد تصویر ما اعمال شد. همچنان یک چیزی که ما به اینجا فراموش کردیم سایه اینی کاراکتر ماست. به خاطر ایجاد سایه اول یک تا لیر خالی ایجاد میکنیم، بعد میم برش انتخاب میکنیم. حالا نوع طریق های مختلف هستن، اما ما از طریق ساده تر استفاده میکنم در اینجا و میم بسته زیر بالا قرار میتونم. حالا میم برای چی میکنیم میم در اینجا رنگ زیر کلن سیاه میکنیم. حالا میم تقریبا اوکی هست کار ما. اگر خب در موقع خوبی را قرار میتیم انتخاب میکنیم، با حالت سکیپ قرار میتیم. این حالت تقریبا شد برای اوکی هست و بازم از پسته زیر میم کمی کمتر میکنیم با حالت تقریبا 43 46 اوکی هست. یا اینجا 5 تقریبا ای هست چی هست اوکی هست. خب این بود تصویری که ما شما میخواستیم ایجاد کنیم و دوباره برای زمین یک تا کمی شادتر به نظر به در پاهای پس میکنیم. بازم یک تصویر کلی از این میگیریم با شدن کنترل آلت کنترل شیفت ای
آن من دوباره در بخش فیلتر بررسی چی میتونیم پس میتونیم مثلا به اندازه و می اندازه که اندازه یک و من بلندینگ رو در تغییر میتونیم به حالت سافت لایت. چیزی که ما میخواستیم به دست بیاریم این تصویر ما بود و این را ایجاد کردیم تا رکنت مورد پسند شما قرار بگیرد. انشالله در ویدیوی بعدی ویدیوی جذابتری خواهیم داشت ما و شما و بهتر و بهتر پیش خواهیم رفت. خدا یار و مددگارتان.